نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران زیر شرط چنده کنه ایران پر مزر بای کچیگا ایران پیگه شرط شد کچیگا ولایت پیگه شرط شد کچیگا فقاهت پیگه شرط شد بابا نگاه چو زر نکتو زبا معصوم ننوره بابا افراط تفریط اسپرت نجرده من شب قدر جگه جوان الله ولایت هدایت که تو مشنا لیلت القدر پکری لیلت القبر فهم چمین قبر انترین سنگاچه جواب ده سرول مدل لخوش پینزرنا خامنه جسون داره که چو موضوع چلتنی نظر چمینا ترامپ خوش پینزرا نتانیاهو خوش پینزرا چوزر بابا مچه دنیایی که محفیلی آنو دشمنی دنلار گاکانی دنلا سوی دنلا شنا وکینت سوی تابع بین درین زده مچه چهرده معصوم گبنا کنستانس کنی قریب ترین دین دنیا نا سعادت بشری نا دستورات الهی که سو دلسوزته امام زمان نا قریب کنی فرد مچه فر حجدین گاریت نیاد گچوک چه نه نقپیگت نه کرپیگت نه توک توک چی ریمیگ مالیت مال من بابا دیون ملاقه شخص من نو یارا ازم نه که ازم نمازم نی دین پلنی قرآن پلنی اعتقاد پلزم سے کہ دی تابع بوسه دین یارل تو دین مبین اسلامی عزت نا آبرو نا شیعیت نا قرآن عزت آبرویت نا ینتز قرآن کربو بچک دل نظر دی افراد نظریه که نقصانیت که تظر نه ینتز آندره دی که نظر جون اچا شید حکومت پر گل خمینی بچه شر گل نور انچانا کربلا نبن چیزر چن معاویه گل علی گل اقرار بس دینی زر چکن تیز چیر گل علیز بس نه مشکلات پچوب گرد کن زده ایران از بس نه افغانستانیانو فساد سون کشمیریان فساد سون کرگیلا فساد سون پاکستان لا فساد سون گنا جمله مدینه و کچی ساز اسپین حسین چیپ چتدی اندوک سپین نه مدینه فرانس اپوچی قبر په فرانس گنگ مسوسه یل په فساد یانوس گنگ یل په فساد یانو گنگ چیپ چتدوک پس امام حسین فقادون زیر سوال که حسین